سلام، من فلورم. امیدوارم که حال دل همه شما عزیزان خوب باشه. امروز من میخوام براتون نون باگت درست کنم با آرد آینکورن. در حقیقت همون گندم تکدانه است.
سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.